خب از آقای محمدی شروع میکنیم که با نمره 15 گرفته. آفرین، یک کم بخون 20 رو گرفتی، فقط تلاش کن تمرین کن 20 رو گرفتی. آفرین. آقای حسینی 20 شدی. آفرین آفرین، اصلا ببین تو شریف قبولی عزیزم. بیا این شکلات رو هم از من بگیر، خوشحال شو، بگو که 20 گرفتم واسه والدینت. برو عزیزم بشین سر جا. نفر بعدی آقای جعفری با 9.75 یا 9.75 صدام شدی. آقای جعفری این چه نمره عزیزم؟ یکم چی بخونی مراعات کنید. اما من این نمره رو با شما 25 صدش رو ارفاق میکنم تا قبول بشید. باشه یکم تلاش کنید. و نفر آخر ما آقای شیدی. استاد شما ببین تو این نمره شاهکار کردید آقای شیدی، یک شدی، اونم با ارفاق. 25 سال شده بود یک نمره ارفاق کردم. اصلا این شاهکار کردی. برو دفتر کار خر برو.